سلام بچه، امیدوارم که خوب باشید. اینجا بازار وکیل شیراز هست، یکی از بازارهای معروف و قدیمی شهر شیراز. بازار وکیل یک بازار بزرگ است که در اینجا فرش‌های زیبای ایرانی رو داریم می‌بینیم. توی این بازار مغازه‌های فرش فروشی، پارچه فروشی، عطاری و مغازه‌های دیگه‌ای وجود داره که مردم برای خرید به این بازار میان. در اطراف بازار وکیل مکان‌های توریستی و تاریخی مثل مسجد وکیل، حمام وکیل و سرای مشیر قرار داره که میتونید در ویدیوهای بعدی این مکان‌های زیبا رو ببینید. نه بابا اتفاقا بعد آقای شاهینی میگه بازار آقا اکثریتشون 12 علی راستی نمیخوام بهت بگم.
بابا کوسه میگم یه دیگه اوکی باشه میگم برنامه بلد